قومای گل سلام همونطور که در جریان هستین 24 فبروری روسیه کسته برای اوکراین حمله کرد. دیگه ما میخواستم که برای زی کسته یک چند ویدیو جور کنم تاکه معلوماتی و ایژوکیشنل باشه. مقصد از ما ایژوکیشن است، مقصد از ما اینی است که ما گو سایت را پروموت کنم یا مو از قوم طرفداری گور کن. ذره دی گفتگو ازمونیه تمامی کسته مو فهمه که جنگ کسته یا ای در واقعیت کسته دا از مو ایت تعلق نداره. البته زندگی ذاتی از مو کسته اثرانداز موشن. جنگ اقتصادی که موشه جنگ سردی دویم نه است و ضرور اقتصادی پوری دنیا را کسته دبلی اثر انداز میشه. تریول کسته اثر انداز میشه. رویای حکومتا بدلی میشه. چرا که مو در گلوبال دور زندگی نی مو مجبوری تریول کنی، مو برای خاندو بوری، مو کسته برای کار بوری، برای مهاجرت بوری. خلاصه تجارت دنیا از اثر انداز میشه. بانکینگ کسته از اثر انداز میشه از خاطر سانکشناش کسته. اما تر که یک بلوک استودنت ها که برای خاندو رفته چرا که مدیکال ایژوکیشن منی اوکراین کسته خوبه دیگه ایندیان استودنت خاص طور پر زیاد منیزی پساو شده بود دیگه مربام کسته منیزی در اثر انداز شدن. به هر حال دیگه کسته پولیتیکل فالاوت هم صوت خود داره. همون تر که معامله ریسیزم که در منیزی بال شد در منیزی کسته دیسکشن شروع شد. خب به هر حال وقتی که تر کتا واقع موشه که مابین زی کسته دو کلانترین طاقتای دنیا کسته منی یک دیگه خو شاخ جنگی مونن لازمی است که منی زو کسته یک دیس انفورمیشن کمپین کسته یا فیک نیوز کسته یا کی سایکولوژیکال اپریشن به هر حال هر چیزی که شما نام میدین شرا کسته و در جریان ما همزو خاطر کسته یک رولی از که وقتی که ما میگم ایژوکیشنل است یک رولی است که مو یاد میگیری که جدید تولز کی اویلیبل است. از جدید تولز که است مو چطور انفورمیشن بگیری و او کریدیبل انفورمیشن باشه که اور که است از فیک نیوز یا از چیزا که است از دیس انفورمیشن که است خودون خور بچاو کنی. به هر حال دیگه اکسپکت ازی است که تریزی مو یاد میگیری هر چیز که تعلق شق جغرافی است چرا که این میپس است و ریل تایم میپس است که منیزی که است مردم اور پوست مونه منیزی خو ما دو دنا ترم چیزا مونم انترودیوس مونم البته و بچایی که د ایج از مو است اونایی که از مو قدم اینترنت ایج والا بچا اون از ما که زیاد خبره لیکن بعضم اگر در نظر زما مطلب ما نشر نم شاید گو کست زی گو نوش زیاد بره گو کست بینفیت شونه. خب مقصد از ما ترگوت ما ایژوکیشن است. این ترکیب میپ کنال مثلا مو امی میپ که ما تماش مردرون شما اگر گوگل کن روسیه اوکراین مانیتور میپ کست شما میپ کست میتن توخ کن. خب چرا ما کست ایرا چیزامونم چرا کست ما ریکمندم به طور مثال کست ای خو میپ اوکراین که می توی بلو کست نشان داده شده. اگر شما میپ را ایناش کست شما خبرن اونایی که میپ گوگل میپ خبر تامیش خبره که اینا کست ساینی لوکیشن را کسته میده. خب هر از نا کسته خودتو مختلف کلر داره. گرینج کسته موومنتی تروپس است. مثال طور پر معامله اینزی کسته اگر کلیک کنم منیزی کسته ویدیو شما نشون میده و ایرم کسته نشون میده که سورس ای ویدیو را از کجا گرفته لینک شیر کسته و ایرم میگه که کدام روز کسته نشر شده منیش کسته و کسته لوکیشن از کسته د بالای میپ میده. امزو خاطر یوزفولنس از میپس می ترسته. دیگه اینال مثال طور پر ما بلی زی ریٹ شکسته اگر ما کلیک کنم بزی کسته شمور موگه که سیتلایت این مطلب گو اٹیک رکسته نشون میده که فایر است د بلی گو ملیتری بیس مطلب کسته دیت شمور نشون میده لینک شمور نشون میده که مطلب کی چیزشته وایرم نشان میده که مطلب د کدام ایریا کسته شده. امزو خاطر کسته ای امپورتنت است. دیگه وقتی که مو دیگه اینی د سایت شم کسته شمور نشون میده شما میتونین کسته چیزا کن هاید کن یا شمور کسته میتونین رو ویزیبل کن.
به هر حال یعنی که است خود کیف که پایتخت چه است زیاد دیسکشن تبریش مشاهمه ترکیر شما اونایی که نیوز فالون خبره که نیپری ورسته ای طرفی ایست که یوکراین ده ایست و ویست که است منش تقسیم منه و بیسیکلی اپدیت که اون البته شما خبرین ما که است خالی میبره میخواست سمجاو کنم ای جنگ که است سه اکسیس که است داره صبر ما ایرز رای خصوص کم پس کنم خب همو ترکی شما خبر نی سه اکسیس در یکش از طرفی بلاروس ما که است کیف اکسیس مگه دیگهش که است از طرفی دونباس اکسیس مگه که از طرفی ساوت ایست که است ما و دیگهش از طرفی کرایمیا اکسیس است که از طرفی ساوت ما و اینج که است گو خارکیف اکسیس هم است که است کوشش مونه که بایا و کیف را چیزا کنه محاصره کنه خب از این سایت ما از طرف خارکیف اکسیس از طرف کیف اکسیس که از طرف بلاروس ما که اینا کوشش نه که از طرف ساوت کرایمیا بایا و از طرف دونباس هم که است بایا خیلی مو برای کیف ما اینا که است کوشش نه که اون قصد که ما درون سرم خلاص میشه که کیف رو دی پاپولیت کنه یعنی پاپولیشن چرا بدر کنه خاطر هیومانیتریان کوریدور که ای واقعیت که است در سیریا هم شده در مو مدل که است میشه هم خاطر که است اینا از طرف نورت ما و در جایی که من شار با طرف وست شی موو منه درو که استم تر مینگنین شما و دیگه که است از طرف ایست ماین و کوشش منه که ایست که است در محاصره کنه و مردمار که است فورس کنه که درو برو بدرشن آلریدی پاپولیشن کیف که پایتخت چست و تقریبا که است نصف شده خب من چی در نظر از ما بیزم که ایژوکیشنل است ما یک گو چیزی دیگه من اضافه کنم وقتی که شما گو نام مینگرین مثل که کیف یا فر مثال که است لیویو is it okay Lviv خب یا گودنا لیویو که است این ترکی مطلب ایف که آخرش در یا فر مثال که است مو خارکوف که مو اویریا که درو طرف ایست چیستا بود ایف بیسیکلی معنی سن یا ډاټر رمیده اما در که مثال دو طور پر د معنی انگلیش مو لفظ داره که است د طور پر مگه اسمیت سن یعنی بچه اسمیت که است یا مثال جانسن بچه جان که است یا مترمو ان به عربی که است مو گو چیز داره مثال مگه ابوالحسن یا بابی حسن که است یا ابن ابو طالب بچه ابو طالب که است همزو علمو القاب داره که بابا و بچه والا که است منی زی سلاویک چیزا که است کلچر یا سلاویک چیزا که است امی آی وی که داخل شما مثل کیف یا لیویف که است ایم که است معنی ډاټر ان سن که است معنی بچه یا دختر اولاد که است ساده زبان که است مو برابری ابن د معنی عربی است یا بنت معنی عربی است مثال طور پر لیو که است نامی دختر است نام خاتو است که کامن است معنی سلاویک یا بلکه بالټیک ریجن که است بس لیویف که است مطلب که است اولادی لیو که است اولادو یا کیف که است فر مثال پایتخت چی که است اولاد کیف که است بازم که است چرنیف که است مو که میگن اولادی چرن یا فر مثال که است خارکیف که است اولادی خارک به هر حال یا امیتر که است مو فر مثال اینج که است چرکسی که مو میگن یعنی اس وای که است هم رنگ ایو وری که است اولاد که است معنی میده خب در هر حال ما گفتم شاید گو که است اینترستید باشه دواره که است خب مو کیفرم که است برایش گفتی لیتست واقعش که است اینجا است که امروز نشده دیگه شما میگن که است اگر ما برایزی کلیک کنم که است سورس شرکت است موگه اینج که است ویدیو موومنت میده که است 8 مارچ را که است واقعش درو نشون ده که رشین تروپس که است منی برایزی که است نامایز نه که است کم برایز ما که است سخت خان تلفظ کدوش که است بوها دینیفکا کو شاید درست باشه خو اوبلاست که است معنی یک دنه چیز هستم
डिवीजनी मैनेजरियल वाला डिवीजन मतलब गवर्नमेंट वाला तकसीम बंदी में तरफन साल में तो पाकिस्तान दरे डिवीजन डिस्ट्रिक्ट एंजोला कैसा एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन के मोशर मुगे या फर्म साल कैसा द इंच की मो द नॉर्थ अमेरिका कैसा इंजी मसलन कैसा काउंटी सिटी विलेज यांतर डिवीजन्स दरे ओब्लास्ट कैसा अमुतर एक दना एडमिनिस्ट्रेटिव कैसा डिवीजन असता हो मतलब एक इस सोर्स में प्रश्नों रिकमेंड कदम मोनम के मतलब शमो कैसा बाइंड कैसा चीज़ें मां एक दफ़े दिगम मायम बरेज़ु दोस्ताई के में खाया खुदुंश कैसा डिटेल फॉलो करना हर रोज़ वाला इवेंट्स कैसा फॉलो करना कैसा रशिया यूक्रेन मॉनिटर में किश मोदेन कैसा बरेश माय हो बस ये खो इतरस तक ओपन सोर्स इंटेलिजेंस है कि मतलब शुमो गो मेप मिग्रेन नक्शा मिग्रेन लेकिन उन ये बिस्यार ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है दिस इज सेंस इन्फॉर्मेशन कि ये गुलग वीडियो फोटो पोस्ट मुशा वो मेप अस्ता सेंस कदो इजु कि मसलन शिकार मुशा दर वाक़यात कैसा कम कैसा मुश्किल मुशा बरेजी कैसा शुमो गो दन आदम में खाइन कि गो एक्सपर्ट बाशा कि शुमोरा चीज़ें करना बुगा कि वाक़यात कैसा शिकार मुशा दर कैसा व दाइंदा चीज़ मुशा वो मीनिंग है जो कैसा चीज़ है बरेश में गो कस बाशे गो माहिर आदम की वो कैसा इंटरप्रेट करना बरेश में इंटरप्रेट करना मीनिंग है जो कैसा दिगा बरे जो कैसा ما recommend ونم كستا Institute for the Study of War البته ای کستا ما بگم که چرکی US based استا چرکی پالیسی میکر در کستا انفارم منا ازو خاطر کستا چرکی مخالفی چیز است از خاطر کسته توتالی نیوترال نیه لازمی کسته اونا از خود یک نریتیو در همیشه معلوم داره که وقتی کو جای جنگ موشه منی زی کسته جنگ نریتیو زم است هر کس کوشش نکی روایت ازو از جنگ کسته یا روایت ازو از تاریخ کسته مردماور قبول کنم زو خاطر کسته لیکن باوجود انزو بسیار زبردست از خاطر ازی است که شمور کسته نه صرف میپ میده بلکه شمور سمری میده فرض طور پر هر روز کسته که واقع میشه از دو طور پر نه امروز کسته مارچ است بازم میگم مثلا کسته د مارچ 10 مارچ مطلب کسته یک شمور سمری میده که د کجا کجا کسته چی چی تایپی جنگا میشه چی چی تایپ کسته موومنت میشه کی شکست خورده درو کی کامیاب میشه و این کسته د فیوچر کسته میخواد چیکار کنه مثلا یوکرینین سایت درو چطور کوشش که دفاع کنه یا کاونتر افنسیو کنه یا فرم مثال کسته رشینز کسته درو کسته چطور مونه کوشش که چیزا کنه یوکرین کسته قبضه کنه مشکلات از این چیزه مشکلات از کسته چیزه بس شو خنیش کسته خود کسته کی ټیک اویزم در که منیزی 24 اورزی پاست کسته یوکرینین چیکار کرده رشینز چیکار کرده مینینگ از کسته چیزه کدام سایت درو کسته بای میده کدام درو جیت منه مثلا شما کسته دایرکشن جنگ را یک سنس شرکت درو مفهمین و از خاطر از این امپورتنت هم تر که اونجا ما سورس میپ دادم اینام کسته شما را میپ میده و شما کسته میپ را کسته انلارج میتنین کسته تو میتنین و چرکی انگلیشه برشم کسته آسانه مستینج کسته راهنمایی نقشم کسته برش میده مثال طور پر اینج کسته مده کی اینا د نظر از نه اینی ایریا که ریډ است اینی ایریا کسته رشین قبضه کده ایریا که ډیش ډیش دره اینی ایریا کسته نام گو کسته درو پیشروی مونه منیز کسته وز اینی ایریا است کی بلو ایریا اینی خاص طور پر ایریا خارکیف کسته ایریا است که اونا درو کوشش نه کاونتر افنسیو کنه در نظر از ما که امروز نه اینا درو کوشش مونه طرفی نورت ایست ویلما کسته میپر دیتیل کنم کسته کیف کسته اینی ایریم کسته اینا درو کاونتر افنسیو مونه اپرین ایریا اپرین کسته نه ما کسته نامزو کسته کم خیال از ما که یک نامی دیگه داره که نام از چرا اپرین شده نظر رپین یک چیز بلای نام شی سایت است به هر حال شمور کسته دیتیل کسته موگه که مطلب منیزی کسته کدام سایت کسته منیزی انوالو است توقین منی مطلب منیزی کسته یونیتای فوجرم کسته موگه که منیزو کدام شی انوالو است از رشین زر کسته نمایش شما زوم این میتونین زوم اوت میتونین خوب دیتیلش تو میتونین مطلب نورد چیکار میشه ایست کدام طرف میشه کار میشه ساوت کدام طرف کار میشه بزی ناز خود نامش ده که مثلا بیلاروس کیف اکسیلز کسته خارکیف
اکسیس کسته منیزی بزموتر کسته دونباس اکسیس کسته بزموتر کرایمیا اکسیس کسته باز شما درو میگن که مطلب درو چیکار میشه واقعا چی کسته ما شما صرف از یک چیزا کسته نشان دادم لیکن شما میتونین متر کسته برای 90 برن و پی دی اف شم کسته شما رپورتر میتونین دیتیل هر روز کسته کلیک کن پر دانلود کن بخوانین کسته د میپش کسته تفصیل میپشی بازیخ مطلب از چیزا شد از مارچ 9 شد مطلب شما میتونین هر روز برایشین الفرنسال ما کی طرف تابایم کسته مو میگن که مارچ 9 کسته چیکار شد باز میتر کسته میتونی بای طرفی مارچ 8 کسته چیکار شد هر کدام شکسته متر که ما گفتم بیسیکلی یک سمری داره باز کسته کی ټیک اویز داره که داره چیکار میشه باز یک دونه دیتیل میپ داره باز شما میتونین کسته از بعد اور مزید انالیسیس دیتیل ورام کسته دبرش داره و سورس را مگه که انفورمیشن و سورس شی نا گرفته کدام گرفته معلومات از نه سورس شی د بنیاد کسته چیز است دیگه چرا که این انفورمیشن اینا برای پالیسی میکرز میده هم خاطر نا کوشش نکه انفورمیشن چیز زیاد اکوریت کسته باشه بازم تر که ما شما آلریدی گفتم شما میتون دیتیل میپ شرکسته توکن برای هر روز برای هر پروگرس شکسته به هر حال یک نوع چیز نیست از خاطر ازی که ایر که ما مطلب شمار مگم ازی پیش از رگو هم می کار کردم استان تارگت کلینگ از رگو که دا کویت دمانی پاکستان شده دین جنرال کسته نالسن ما کسته نقشه ایخ مطلب زیادتر چیزا کسته چر که زیادتر ایونت دا کویتا دا کوچلاق دا مستونگ دا مچ شده مطلب این ایریر که شما میگردین زیادتر کسته کویتا یعنی کوچلاق نور چی کسته بزمی تر کسته مو طرفی ساوت مستونگ کسته بز مو کس ساوت ویست مستونگ ساوت ایست کسته دا مچ زیادتر شده لیکن شما میگردین دیگه واقعات دیگه جایم رو فرم سال کسته شما دا منگوچر کسته واقعش میتن توکنی یا فرم سال موتر کسته د سیبیره بزا موتر کسته د چمن د پیشین بلکه د کراچی د خوزدار مرجاوه بلکه شما کسته د کراچی هم واقع چی د لاهور که شده یا د پشاور شده یا که مثلا د نورت وزیرستان کسته شده چیزا کسته د نوردرن ایریاز نورت وزیرستان خب به هر حال نوردرن ایریاز پاکستان مثلا شما برای پوره پاکستان باز استمام زیاد واقع چر که د کویتا شده و د مستونگ شده و د کوچلاق شده مچم شده چند واقع کسته شما میتون دیتیل توقن که در کدام جای شده کدام واقع و هر روز که مثلا طور پر شما کلیک کنین شما در سرچ کسته هنجی مایه که مثلا دیت شی واقع چی کار شده دیگه میپ رکسته شما کسته در نامی میپی هزاره جنوسایت کسته میتونین هزاره جنوسایت کسته میپ شی توقنین متویز توی هزاره دات نت میپ رکسته پبلش کرده لیکن مگم که صرفی واقعه که مطلب درو یوکرین کسته که درو میپینگ شموشه هر واقعه کسته دیتیل شموشه صرفی کسته ازی پیش کسته یک نوع چیز نی ازی پیش هم کسته شده مطلب اوپن سورس انتلیجنس از رو گو کسته برای تارگت کلینگ که کویتش ده برای زون کسته استفاده شده ازی تکنیک کسته به هر حال شما میتونین کسته دیتیل زیر کسته توکن یک کسته مریاباد را نشو دادن کسته بروری از رتاون را کسته و نیش کسته نشو میده و شما کسته میتونین بینگرنین که مطلب تفصیلی چیزا کسته تمام زیاد واقعات کسته در کجا شده اینی مثلا کرانی روڈ را نشو میده کسته تمام زیاد واقعات شده و میتر کسته داون تاون کویتا کسته یعنی شهر کویتا کسته در منیش زیاد واقع شده و متر کسته بله اسپینی روڈ کسته و بروری روڈ کسته زیادتر واقعات شده و بله سریاب روڈ کسته واقعات شده و بله بایپاس ایونت کسته به هر حال لیکن اگر شما چیزا کن ما در نظر از ما کسته امیتر که مثلا در واقعی چیزا شده نمیتر که ما در منی واقعی یوکرین که در میشه امیتر که مثلا کویتا در منیش شده ما هم تر توقع میکردم که قومایی که در افغانستان امیتر ایونت که مثلا کسته دوران طالبان که مطلب ظلمایی که بری از رکو کردن امیتر هر ایونت را کسته میپشی مشد
مو یک خوب پرسپکتیو که میتونستی داشته باشی. البته اگر تر میپ اگزیست مونه که ما خبر نیم و ضرور خبر کن، ما خوشحال میشم و ما قدیگه قومام شیر منم. البته در علم از ما ترکو میپ کسته نیه دیگه. این میپ کلو خوب مشد که مشد مثال طور پر جدید امی که مثلا یک بلوک واقعات شدن که نام مثال طور پر در گیزه و یک بلوک زمینای مردماره به جای کتن، یا فرمثال در مالستان کسته واقعات شدن، یا فرمثال کسته واقعاتی که در خودی چیزه که شدن در مزار که شدن بزمو تر کسته واقعی که در د کابل میشه، یا فرمثال میتر هر واقع که مثلا در گرد برد که میشه اگر مثلا یک میپ میشد که اینا چی کارا کردن، مثلا دمنیش یا آدم را واقعدن یا زدن یا کشتن یا هر واقعات که میشه اگر موش کنه دیتیل شه. خب بله نیوز ماه امول نیوز رکسته صرف لینک شرکسته در بری گوگل اگر میتر میپ شونه در نظر از ما کسته یک خوب پیکچر کسته، خوب داکومنتیشن ازو میشه، خوب میپ ازو کسته چیزا میشه که مردم ها کسته میتنه ازو کسته نه صرف واقعات در کسته اندازه ده و یک برای فیوچر کسته میتنه ضرورت شونه یکو کسته ازو استفاده کنه. به هر حال ما باز ریپیت نم که مقصدی زی ویدیو کسته اینی است که مو طرفداری کدام سایت رکنی چرکی هیچ قسم مفاد از مو کسته دیزی وابسته نیست. البته زندگی ایتر وقتی که یک سردی جنگ دو که شروع میشه از این کسته زندگی های تمام از مو کسته متاثر میشه، چای که اقتصادی باشه، چای که سفر باشه، تعلیم باشه، روزگار باشه و متر کسته مسئله پولیتیکل والا مسئله ریسیزم کسته از این والا چیزام کسته بلیشی اثر انداز میشه. لیکن مقصد ما بود که ایژوکیشنل باشه و مو کسته درباره ازی کسته خبر شونی از چرکی ترو ازی کسته بسیار زیاد انفورمیشن دیگه هم کسته ما به هر حال مرا فرصت ملاو شد ما کسته اوپینینی اردو سایت را کسته که اساس منه که واقعات را کسته جنگار کسته از مختلف مایرا کسته که اونا ترند شده در بلی تویتر کسته ما کوشنم که اونا رم کسته شیر کنم. البته ما وقت ملاو نمشد، فرصت ملاو نمشد که ما کنم اولین فرصت انشالله کسته مزید تر خوب دیتیل غوج کسته ایره کسته انالیسیز دیگر کسته بریزی کسته شیر نیار دو طرفه تاکي مطلب مو informed باشی. مثلا هر decision که مو میگیری یا هر opinion که قائم مونی و based on real time information باشه، based on information باشه، based on disinformation یا emotions کسته نباشه. امید منم که خوش شما ماده باشه. اگر گو سوال داشتین ضرور کامنت کن از ما برسانین. ما کسته کوشش منم که در اولین فرصت کسته جواب شویدم. شامشون خوش، تشکر.